به نام خالق هستی، هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 9. اگر شانس دوباره زندگی کردن داشتم بیشتر استراحت می کردم. در سفر زندگی نه با جدیت یک فرد بالغ که با بیخیالی یک کودک جلو می رفتم. در سایه تجربیات سابقم با ندای درونم حرکت می کردم. ساعت به دستم نمی بستم، اما وقتی بیدار می شدم حس می کردم که زمان مناسبی است. خورشید طلوع نکرده بود. هوای بیرون سرد و خنک بود. با خودم گفتم الان درست وقتش است. یک راست به اتاق دنیز رفتم و در زدم. راستش را بگویم بیدار کردن او کار راحتی نبود. خوشحال بودم که شب اول سفر را در تخت خواب مشابه تخت خوابی که عادتش را دارد خوابیده بود. اگر در چادر می ماندیم خیلی سخت می توانست سرحال باشد. موهایش به هم ریخته بود. با صورتی پف کرده و چشمانی نیمه باز در را باز کرد. گفت من هم خیال کردم در خواب در می زنند. نگو تو من را در خواب دیدی. آمدی و در می زنی. گفتم زود حاضر شو برویم. گفت کجا؟ هنوز صبح نشده. مگر قرار است کجا را فتح کنیم؟ بخوابیم، استراحت کنیم. معلوم نیست قرار است چه بر سرمان بیاید. فرصت به این خوبی را استفاده کنیم. خب بهترین زمان مدیتیشن است. نمیتوانیم از دستش بدهیم. تو انجام بده پس. من را چه به مدیتیشن؟ میخواست در را ببندد که در را نگه داشتم. اینجا قوانین را من تعیین کنم. کوچولو 1 هفته این طوری است. کاری نمی شود کرد. زود باش، حاضر شو. به زور از اتاق بیرون آمد. در حد انفجار عصبانی بود، اما دیگر واکنش نشان نمیداد. با هم از لابی به محوطه رفتیم. هوا سرد و مرطوب بود. خاک خیس همه جا پر از درخت و گل بود. وقتی دومینیک را زیر شیروانی دیدیم هر دوتایمان ماتمان برد. از او پرسیدم تو در این ساعت هنوز وقتی خورشید بالا نیامده بیدار میشوی؟ در طول زندگیم همیشه این ساعت بیدار شدم. کاری است که بهتر از چیزی انجامش میدهم، اما تا کنون از این بیداری برای نزدیک شدن به مرگم استفاده می کردم. از این به بعد برای بیشتر زندگی کردن استفاده می کنم. دنیز گفت اما خوابیدن و استراحت منطقی تر است. وقتی با چشمان خواب آلود نگاهش می کرد دومینیک به او اینطور پاسخ داد چون فکر می کنی زمان زیادی داری. حال آنکه هیچ یک از ما زمان زیادی نداریم. هر روز ممکن است روز آخر باشد. از کجا می دانیم؟ متوجه شدم که انرژی دنیز به خاطر اینکه در این ساعت از صبح از مردن، روزهای آخر و فرصتهای از دست رفته صحبت می کنیم افت می کند. حتی اگر صحبت نمی کرد هم متوجه می شدم در دلش چه می گذرد. دلش می خواست به تخت خوابش بازگردد. هنوز خوابش نپریده بود. هوا تاریک بود. باز هم می توانست بخوابد. پیشنهاد کردم ستایی با هم مدیتیشن کنیم. دومینیک بدون لحظه ای تأمل با هیجان زیادی قبول کرد. دنیز هم به ناچار سرش را تکان داد. گفت یالا انجام بدیم و برویم بخوابیم. اما گفته باشم اگر اینطور پیش بروی من را نیمه راه از دست می دهی. تا دیروز صوفی بودی، امروز هندو. این سرعت برای من زیاد است. شوخی دنیز را دومینیک هم خیلی صمیمی یافت و نتوانست جلوی خنده اش را نگه دارد و گفت واقعا هر دوی شما خیلی بانمک هستید. کنجکاوم ببینم این راه برای شما چطور به پایان میرسد. اگر بر بیماریم غلبه کنم 1 ماه دیگر در استانبول پیش شما میآیم. میخواهم بدانم چه اتفاقی از سر گذرانده اید. گفتم حتما، اما اکنون زمان مدیتیشن است. علاوه بر این ریشه کلمه مدیتیشن از زبان هندی یا بودیسم نیست، یعنی ربطی به هندو بودن ندارد. مدیتیشن کلمه فرانسوی است. در فرانسوی مدیتیشن گفته می شود و در زبان ما تفکر ترجمه می شود.
در لاتین به معنی تفکر عمیق به کار می رود. یعنی کاری که از شما می خواهم انجامش دهید این است که در طول 1 ساعت در سکوت به تفکری عمیق بپردازید. دنیز گفت من فکر و خیال زیادی دارم. همینطور که گوشه آلاچیق می نشست ادامه داد. به کدامشان فکر کنم؟ 2 روز هم اینجا بنشینم تمام نمی شوند. گفتم تفکر عمیق چنین چیزی نیست و بعد به آنها تمرینی را که به آن مراقبه شوک‌گذاری میگویم دادم و خواستم انجامش بدهند. آدمی خیلی زود فراموش می کند که چه موهبت هایی دارد. مثل این است که روی گنج بنشینی و گدایی کنی. مراقبه شوک‌گذاری به ما کمک می کند تا متوجه چیزهایی که صاحبش هستیم بشویم. انرژی من را بالا می برد. روحیه من را بهبود می بخشد. همانطور که شمس گفته است با شکرگزاری چیزهایی که باید برایشان شکرگزار باشی بیشتر می شود. مراقبه صبحگاهی ما را موسیقی متشکل از صدای باد، آواز گنجشک‌ها و صدای خروس‌ها همراهی کرد. بعد از پایان مراقبه انرژی همه تغییر کرده بود. دنیز لبخند بر صورت داشت. هر دویشان از من تشکر کردند. بعد از صبحانه با هم به مسجد ایاصوفیا رفتیم و دومینیک تاریخچه آن را مفصل برایمان شرح داد. برای ما هم گردشی آموزشی و هم لذت بخش بود. ظهر زمان خداحافظی رسیده بود. در کافه روبروی ایاصوفیا با هم خداحافظی کردیم. از دومینیک برای تمام کمک‌هایش سپاسگزاری کردیم. انشاءالله اگر قسمت بود ماه بعد او را خواهیم دید. او هم قرار بود 2 روز در ایزونیک بماند و سپس به استانبول بازگردد. برای درمان مرحله دشواری پیش رو داشت. از او خواستم آدرسش را به من بدهد. به محض اینکه برگردم برایش یک نی خواهم فرستاد. بعد از بیمارستان قرار بود آموزش نینوازی را شروع کند. با هم اینطور قرار گذاشتیم. با دنیز کوله پشتی های من را کول کردیم و خود را به راه سپردیم. از ایزونیک به سوی جاده اورهانقاضی شروع به پیاده روی کردیم. واقعا هم در دل ماجرایی نامشخص بودیم. این راه کجا می رفت؟ تا کجا می توانست پیش برود؟ تا پایان این راه خواهیم بود یا نه؟ نمی دانستیم و زیاد صحبت نکردیم. اما راه زیادی رفته بودیم. عرق کرده بودیم. علی رغم این که باد می وزید آفتاب سوزان بود. سفر در گرما رفته رفته سخت می شد. یک لحظه انگار دنیز را در حال گریه دیدم. نمیخواستم مانعی در روبرو شدن با تضادهای درونیش ایجاد کنم. چه کسی میداند چه چیزهایی از ذهنش میگذرد؟ با کدام ترس یا کدام ضعف خود مواجه شده بود؟ کمی بعد گفت احساس بی‌ارزشی میکنم. سکوت کردم و هیچ چیز نگفتم. اصلا نپرسیدم که چرا این حس را دارد. گاهی سکوت میتواند تأثیر بیشتری از سخن گفتن داشته باشد. در واقع او اگر میخواست تعریف کند تعریف میکرد. کمی جلوتر رفته بودیم. یک جیغ خوشحالی از دنیز شنیدم. با هیجانی کودکانه گفت گلهای بابونه، گلهای بابونه. در عین حال اشکهای روی گونه‌هایش را هم دیدم. قطرات شوری که به شادیش آمیخته بود در حالت روحی پر افت و خیز به سر می برد. کسی چه می داند که چه طوفان‌هایی در درونش برپا شده است. بلند داد می زد من عاشق گلهای بابونم. به سوی بابونه ها دوید. دلش نیامد هیچ یک را جدا کند. فقط خم شد و بویشان کرد. حتی با آنها حرف هم زد. آرام نازشان کرد. خوشحال به نظر می رسید. کمی میان گلها نشستیم. بعد از کوله پشتی یک دفتر صورتی در آوردم. اکنون تو به من گوش کن صوفی. فقط شما یادداشت برداری نمی کنید و کتاب نمی خوانید. ما هم در این کار بلد نیستیم. سرورم. بعد از آشنایی با شما بنده هم یادداشت‌های زیادی نوشتم.
رک بگویم خوشم آمده بود. حس خوبی در درونم داشتم. اینکه دنیز دفترش را ورق می‌زد و دنبال خواندن چیزی برای من می‌گشت مرا به هیجان آورده بود. گفت بالاخره پیدایش کردم و شروع به خواندن کرد. درس زندگی زن 89 ساله. اگر شانس دوباره زندگی کردن را داشتم بیشتر استراحت می کردم. در سفر زندگی نه با جدیت یک فرد بالغ که با بیخیالی یک کودک جلو می رفتم. بیشتر از کوه بالا می رفتم، بیشتر از دره ها می گذشتم و غروب های بیشتری را تماشا می کردم. آن وقت مشکلات واقعی بیشتر و مشکلات خیالی کمتری داشتم. اوه بله، لحظات خوبی هم داشتم و اگر می توانستم همه چیز را از نو شروع کنم لحظات بیشتری برای خودم می ساختم. حتی تنها هدفم این می شد که لحظات خوب بیافرینم و بیشتر عاشق بابونه ها می شدم. بعضی حرف ها به تنهایی عمق زیادی ندارند. اینکه چه کسی آن حرف را میزند به آن معنا و ارزشی وسیع میبخشد. این شعرهایی که دنیز از دفتر یادداشتش برایم خواند به تنهایی میتوانست بی‌معنا باشد، اما دانستن اینکه از قلب زنی در اواخر عمر خود در 89 سالگی جاری میشود مفهوم و معنای هر چیز را تغییر میداد. دنیز دوباره خواند. بیشتر عاشق گلهای بابونه می شدم. اعتراف کنم که دوباره شنیدن این جمله موهای تنم را راست کرد. زنی که 89 سال زندگی کرده و زندگی طولانی گذرانده زندگی را در چنین جزئیاتی شرح داده است. متأثر کننده نیست؟ به نشان تایید سرم را تکان دادم. دفتر دنیز را گرفتم و همان قسمت را دوباره خواندم. اگر شانس دوباره زندگی کردن داشتم بیشتر استراحت می کردم. در اصل تلنگری بسیار ارزشمند است، به خصوص از شما انسان امروز. همه مدام در حال دویدن هستیم اما نمیدانیم کجا برویم، فقط در عجله هستیم. حال آنکه این عجله ما را زودتر به جایی که می‌خواهیم نمی‌رساند، چون استراحت نمی‌کنیم با تأخیر بیشتر به جایی که می‌خواهیم می‌رسیم. در سفر زندگی نه با جدیت یک فرد بالغ که با بیخیالی یک کودک جلو می رفتم. واقعا اینطور است. آگاهی واقعی در کودکی نهفته است. با وجودشان چیزهای زیادی به ما افراد بالغ جدی می آموزند. چگونه در اتاقی کوچک با چند اسباب بازی کوچک شاد می شوند و بازی می کنند. اگر از کسی خیلی دلشان شکسته باشد هم 5 دقیقه بعد قهرشان تمام می شود. طوری آشتی می کنند که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده است. هر اتفاقی که بیفتد می تواند بخندند. آنکه بزرگسالان جدیت را مهارت می دانند، خندیدن را بی‌ادبی و سبکسری می نامند. انگار جدیت حس اطمینان می دهد. حال آنکه کاملا برعکس است. خندیدن خلاقیت آفرین است، تولید کننده و یک دل کننده است، الهام بخش و تقویت کننده است. جدیت بیماری است، کور کننده و خسته کننده است، منزوی می کند و عقیم می سازد. یاشار کمال این مسئله را به خوبی در شعرش بیان می کند. بخندید تا تاریکی تمام شود. بخند و بدبینی ها را شگفت زده کن. بخند تا روی صورتت گلها باز شود، تا نور با لبخندت انتشار یابد. بیشتر از کوهها بالا می رفتم، بیشتر از رودها می گذشتم و غروبهای بیشتری را تماشا می کردم. آن وقت مشکلات واقعی بیشتر و مشکلات خیالی کمتری داشتم. شاید این سطرهایی که دنیز یادداشت کرده بود در واقع بذرهای اندیشه او بود. اکنون تجلی آنها را در زندگیش می دید.
با گفتن لحظات بیشتری برای خودم می ساختم و بیشتر عاشق بابونه ها می شدم، نوشته را به پایان برد. اکنون داشتم به جوانی که خود را با بی تفاوتی به آغوش بابونه ها سپرده بود و شباهتش بین نوشته و تجربیاتش نگاه می کردم. گفتم دنیز، متوجهی که الان دقیقاً داری نوشته هایت را تجربه می کنی؟ گفت بله متوجهم. و از تو بابت اینکه وسیله اش شدی ممنونم. امروز هم کلی چیز یاد گرفتم. میدانی دنیز، تو هم وسیله‌ای برای من شدی. مثلا من اصلاً این بابونه ها را ندیدم. گیر دادم به راه. نمی بینم که دور و برم چه اتفاقی می افتد. فرصت شد تا نگاهی به اطرافم به راست و چپ بیندازم. شاید زندگیم را هم همینطور گذراندم. بله، ایستگاهی که به آن باید برسیم را هدف قرار نداده ایم. فقط برای خودم پیش رفتن در راه را هدف گرفتم. فکر کنم تنها هدفم این است. حالان که اطراف راه شلوغ است، اطراف راه پر از زیبایی، نشانه و فرصت است. باید اینها را دید. از تو ممنونم که مرا با بابونه های کنار راه بیدار کردی. همانطور که استاد گفت، با نیت فهمیدن و یاد گرفتن به راه میافتی. اگر خودت را از کبر خود رها کنی، حتما با آن آگاهی هایی که باید بدانی مواجه خواهی شد. یاد این حرف های استادم افتادم و داشتم عمیقاً به آنها فکر می کردم که دنیز گفت میخواهم نی بزنم، البته با صدایی آرام و صمیمی. با اشتیاقی نی را به دست گرفت، بارها فوت کرد، اما باز هم نشد. نی با او صحبت نکرد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.